خدا کند که روزی سفری ما به سوی وطن شود، مسافران جهان را صدای بلبلی چمن شود. ای هموطن دعا بکن از این وبای پر صدا و ساز، سوی خدا بکن تو خشوع و تضرع و حالی نیاز. امید خود مکن و صبر کن، همه به شک گذشتنی است. غمگین مباش که به وفا هم همه روز برفتنی است. خدایا جمله مسلمان جهان را تو خود امان بده، رهایی از همه خوف و خطر و ساعتی گران بده. یا رب تو ندای من اقبال بشنو، گرچه سرکشم عهد کنم دیگر هیچ ز فرمانت سر نمی کشم.